Co udělám? Jenom uchem. Nic. Sen. Oj, bu. همون چیزای زیموشی شما نمونهشون. ما کل دانشی که بچه‌تی و میتابه که بچه‌تی. دارم ها که بچه‌تی. در کار موجود ناراحت میشیم. کل الان زندگی درست نو. اصلا کل داری سام نیست. می‌دانم مثلا بزنیم چیزایی که بچه‌تی بود. نه والا ما خواهیم سینا نمی‌سکنم. همه خواهی چی اینی مجنون. هیچ مثلا اینی مجنون. آره ولی هم دانشگاه بیدم مثلا زاش کنه این کنه. واسه چه من مخوشی ایرانی ما دانشگاه دست. نون چه الانم. هلا هذا رو تابرم بیاد. نیست مشکلی نداره. هذا رو تابرم بیاد. والا نه کجا باید. ایدالی چه میدونه سال رفتم. اونو خدای کوله نمی‌جارم. ایخوا آشپز می‌کنی، ایخوا مثلا گوشی بزن. گوشی؟ سلام خوبی؟ بفرم. خب. ها. خب. خب. آدرس بفرستیم مطابق. مطمئنی آدرس در می‌بینی؟ نه مورد رو ممکنی دوباره. خاله سیزی دوشی سیم نگفتی؟ ها تازه پرسی؟ خب. خب. ها معتاد خوده معتاد دست در نکنه لا آدرس پیام که دست در نکنه همین فقط بفرسته سر همین ها چه دیما برای اون رو دم خدایا خب باشه خدا خب بفرسته تا همین حالا برای خدا این راستی گفت ایگو بری تا برای میگه چه یودی خدا چی پیدا شدی دوباره نره اون گلو بزنه نه حالا تا برای خب همگاه حالت خوب نیست خب تا برای اجادینی حالت خوب نیست تا اول برای یه سری اون هموری زنی موسیم رنده دویدو یعنی غیر چسافت یعنی غیر تیمتیاش نبود یعنی تا بلا و روزش نبرم چه ایتونه مدوارم چه ایتونی کنی بیو برین میتونم والا میتونم چه بردن دیدی برم باقی میبرم بیو برین تو نامی نکنه بی هی بابا من هم کنیم بریم وای بابا دارم واقعا پیداش کنیم
خدایا خود که مچم کن خوشحالم فقط برام میمونیم که یعنی واقعا یعنی خب پیاش کنم خدا کنم در تا دره بزنم اصلا نمو دره بزن خدایا یعنی الان پیراش کنیم خدایا خدا اون داده که مجمع کن خدا ای خدا خود که میکن خیلی اصلا استرس دارم خیلی اصلا رای تابره ها چهار صدا خیلی رای Scrivela, prendi il culo. Prendami, adesso siamo dove iniziano. کلاش کنه نیفتی رو این دست بون ای خدایا خود که مچم کن خدایا خود که مچم کن منی بر شاده رمزی الاده نازی چی ده چند دقیقه دیرن تش خیلی سردی خدا برداشتشی سرد بیاونه اوی وای خدایا یعنی تو واقعا خوشحالم چون فقط پیاش کنه لا برف هم طوری نیستی خیلی رای تا برندینی یعنی فقط بجرمی تا دست را بتیز ننون بدیش نیست نه زو خود مکشش خود فقط با خیلی سرده به نزدیک چی بینگاه یه پیاز رسیمش اونه چی بود خدایا خود یا الله فقط بران دست را بتیز بنام یا الله یه مرا میکنه من کتا بران نزد دوام یا الله یه خسن هیچی ناره یه خسن ده یا الله آرام من یه نیسته تا این داخلش یه نیسته
شنی رو هیچی نی لباسش هم میرسه نمتش هم میره نه پس چی بینی سرمایست جفت رو چرده طوره اونو پشت نه اتا آقای بیو ها یه سیره دایسینی کوینه وای دورم وای خدا یه شنی شان نه بود شان آدرس نه بود دوره نه میگم نه دوره مدر هیچی منش نی هیچی وای باقی که دمیره ده آدرس دهنگه میره تو برای پا مجری یعنی چی بری گفت شان نه بود شان آدرس اشتباه بود بری بلاکه دادا قبشینا بلاکه یه تو توش هم بالا تا بالا سیکنی بری کورم بابا نگمیرونه بری سرما بری احسام خورد بری بری تو کاری نیسته یه خمیره زندگی چه لباسالی رمتی شمیر ناین شمینی گفتم گفتمش نیسته داد باقی کمیره به من نگه آدرس دا گمیره و کو رفتی رو دوار مثل بلا رو دیر برده یه هم بیزو رفتی یه جای چشه موتاد فهمه موتاد من آران نکن بری کنو بزرون خیلی نه اصلا مالا خوردی کنی بری دقیقی آبایشه رو گفتون دمیره ده آدرس دین ده پیاشو چه تو بینی بیامونی بحوی زندگی کنی آدم معتاد میبینی بری تابره یه جایی دم نیم بازن یه جایی ده سینه تو به تابره میره یه چی به دورو پیان نیکنم میره لباس آیا میره بوی لباس یه چیشه میره اینه مرد خودش بیو هیچی نیه جایی نیه خوبی نبیشه این معتاد چیه رازی میده ای خره مکو یه نانیسی بله هر روز مبارد یه چند سالی منه حسیت چه یه چند سالی منه دهده چه الان آمد سد برو چه ببره خسته بیو Sette med Jonovi to. Nej, ni blir kurma. Ta det bara på sin tur, ta det inte ta det på eller sig خدخ in مكدوم. تقع ساي وانا خور شري. ایشانی یه جای زندگی نی. چه آمیری زندگی کنه. یا میری چشم زن ناره زندگی ناره یا میری چشم رانه دور متوجه شده که نارانه که نارانه بری غیتی کنی تا بریم بازه یه جای جردی میشه بری
می همسایه تو برای پرسیشون یا پرسی می همسایه‌شو که بگی نه بگی نه یا چه را باشه تا بریم اون از دوباره بپرسیم سناراتی که درودی بریم شاملی بیا اومدی زنده کوه هیشنی بالا بپرسیم تا بریم اون بالا یه تا ساختمون دارن اون بپرسیم بیا بیا سرتی بیا سرتی بیا سنگاه مردمونی بیا و اکلی کنی کوه بی ساختو بالا کنی بیا در خیال اون راحت بگون دایده پیداشی کنی یخ زین خدا یخ زین دیگه تا بره همین که آمد نزدیک شو بیده تا بره فرصت کنیم ها آماده تا بره در بزنیم نرمه کاش نمیده بوده یا الله با چی کار داری؟ یا الله با این خونه کار داری خونه خطونه؟ آه یه چی خونه ای همسایه تو باباله میخوام همین یا ایرا یا همسایه تو جمعه بسه یه تشه اومه اسم نیمش یا تشان یه پیام مسلم های رومه من میجا خیسیم من کلمو بشینیم اومیم تا نشست هی سورتی دارم بسه ده امیر قاری نشت ده تمال هم اومد قاری نداشتنش نرفت اصلا تمال شقه بیشه نیست یعنی نیست نومه اصلا طرف البین ویزی البین نه یه ستا میگم یه دوری باش نبی مثلا تو چون ما دینش بی کسی تیش بی آخش تنابی نه آخش تنابی هیچ که تیش نبی حالتش بلا کنی بیانه داخل ممنون نکنه خواستیم مثلا گین اگر یه چی مثلا وقت پیار چردی یا مثلا دی خبر مکنین حداقل دینش یا یه چی باش عهدیمش خواهدی دینش شاخه تو رفتین دینش مثلا این معادی چشی چی؟ یه معتادی بی همین یه معتاد بی پیشات ساش دارین الا این ما خیلی دوری داریم همی تشه خواستیم من خبر بود برداری یا نه و معتاده اصلا نیبو باشه چیه چه دوم حرف بزنیم معتاد حالا یه رومه یه زنج ما بزن خبر میکن باش هر دیمش بس خبر ایشون ماره من هم بزن بگوشید ها یه رومه بگوش یه وقتی اومد مثلا ده خبر میکنه چه حداقل یه زنگ یا 916 282 54 30 اگر یه وقتی این طرف اومد زنگ همون بزن حتما ها باش یا اون سرما یه زن کانوری فعلا حالا یه رومه زنگ بزنم خبر میکنه سر دست باش خدا آمین بیمه ایمون چه هستی؟ ممنون دست نمه یا برای فقط سیو به سرما یا نارانم میکنه اینش اصلا چه سودی داره هرمون ای به ماشین وقت ده پس سه سودی نشسته نیما 3 سودی داره ولی چمنان دردی کنیم باب نیست دوی جنم بریم بریم خدا شما بریم
توی خستمو چیری با خود دوره بری اینجوری میگم من قول ادامه قولانه دوره میدم وای وای بدتر هر وقت اینجوری میدم بریو اینه خند Söylüyorum. Ne maşı? Geçti, ben de çıkayım. این موبایل سیده جو خاله درزی افتی میدرس خواهم توی دویدار داره بلونه تیم همی داره باست که خواهم نیتی نه باره این جشن کنه نبره آدم منی برد نبود باز نمی‌گردیم این دارایی وقتی قول ادام می‌زوریمش هر سال بهش پیاشی می‌زوریمش وقتی قول ادام نه قول ادام خودت بودن کن دانه دست کردم همه داره می‌گردم مطابق تجربه داره گردنیست نمی‌تونم خیلی می‌تونم زنم نمی‌ره این من سوی سالسایی من جامعه تحتیل تا میرسیم اینه داکناسیش نوش کنیسی از رو زنده بایی
این چی بوده؟ یعنی میگه خوبه که نه؟ خدا خلقه حالی به تعلیم تشی برکنه خود چه برکنه Jahan quand t'es petit là. Neresi? Sì. Salve, dağ şu. Yani şu.
جلابی؟ نه واقعا اون چمه اون پایلون ده اون ده هرمه اما بده داری کنی vad som sker och kolla. Böyle uçumdan geldik. Ha, bağdan düştü. Vallahi değil böyle uçumdan. Yollasına mesimiz var, ne olur? Sigina. Tamam sen. Yani der ki. Abren. Ya.